بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده و مهربان. امروز میایم درباره اپدیت تپل بحث میکنیم که چه رقم یک تپل ما را اپدیت کنیم یا نو کنیم. دوستای عزیز، از آنجایی که ما شما گفتیم تپل انچنجبل یا ایمیوتیبل است، هیچ وقت نمیتونیم که تغییرش بدهیم مگر یک راه حل است که ما میتونیم توسط این فانکشن ها یا متد ها تغییر بدهیم. اول میتونیم یک وریبل برای ما بگیریم و قیمت های ما را درش بنویسیم و از کنسترکتور لیست استفاده کنیم و قیمت برش بدهیم که کیوی می باشه و ایکس میگیم مساوی به تپل و پرنتش میکنیم. حالا میریم رنش میکنیم، میگه اپل کیوی چی دیدین دوستای عزیز. اولش برای ما تغییر داد و دوستای عزیز ما دایرکتلی نمیتونیم از اپند استفاده کنیم برای جمع کردن یا اد کردن یک چیز. ما میتونیم به این شکل یک جای کردن یا جمع کردن بکنیم. مثلا وریبل ساختیم دست اپل است، اپل بنانه چیری اجزایش است و میگیم وای مساوی است به لیست کنسترکتورش و میگیم دست اپل نام وریبل ما. وای میگیم یک وریبل دیگه ساختیم به نام وای، میگیم دات اپند که اضافه کنه اورنج و میگیم دست اپل به تپل پس تبدیل شه. حالا ترایش میکنیم یک دفعه، میگه اپل بنانه چیری اورنج. دیدین دوستای از توسط اپند ادش کرد و میتونیم از علامه پلاس هم استفاده بکنیم که یک چیز اد بکنیم. You cannot remove item in a table. میگه شما نمیتونین نمیتونین که ریموف کنین، حذف کنین یک آیتم را از تپل یا یک عناصر. تپل که است غیر قابل تغییر است. شما دوستای عزیز ما در این قسمت هم میتونیم که استفاده کنیم. زیادتر در تپل در اپدیت کردنش از کنسترکتور لیست استفاده میشه و ما اگر بخوایم که یک چیز حذف کنیم del استفاده میکنیم. بریم یک سوال کار میکنیم. x ما میخوایم که x حذف کنیم، دل x میگیم و پرنت میکنیم x را. باش یک دفعه رنش کنیم. دو آمد. یک نام برش بده، مثلا this tupple TPLE. در قسمت میگیم this TUPLE. حالا بریم رنش بکنیم، حذفش میکنه. میریم در قسمت سوالات. سوالی است که میگه شما نمیتونین که تغییر بدین یک چیز تپله. میگه بعضی کارهای است که ما میتونیم توسط پیشنهادات زیر آنها رو تغییر بدیم. Convert tuple into a list. تپل بر ما تغییر بده به یک لیست. چنج که تغییر بده آیتم هایش و convert بک و پس به تپل تغییرش بده. همیش درست است. Convert tuple into اشتباه است، سومیش هم اشتباه است، اولش درست است. سابمیت میکنیم و میریم سوال بعدی. میگه کدام گرامر درست است به خاطر که بتوانیم دلیت یا حذف کنیم یک تپل را. تپل درست است دوستای عزیز. میگه true or false you allowed the apple to topple on existing tuple. بله هم درست است. و میریم به درس بعدی ما که است unpack tuple. چه رقم مثلا unpack باز کردن میگه است تپل. چه رقم باز کنیم قیمت های ما را جدا جدا ببینیم. ما میتونیم پکینگ تپل ما میتونیم توسط ازی به شکل ساده همی کار انجام بدیم و میتونیم به این شکل هم بکنیم. آسان است. در این قسمت که یک مثال آوردیم فروت ها است، میوجات اپل، بنانه و چیری است. این میوجات به زیر نام فروتس نوشته میکنیم و جدا جدا یا را پرنت میکنیم. جدا جدا که پرنتش کنیم دوستای عزیز بر ما جدا جدا نشانش میده. بال رنش میکنیم بار اول اپل، بنانه و چیری. ما میتونیم که به این شکل هم پرنتش کنیم. اینجا میگیم پرنت اپل. ایش خورد میتیم به خاطر که مطابقت داشته باشه و دومیش میگیم پرنت بنانه را پرنت میکنیم. حالا
میریم به بعدیش که است چیری. میریم حالا یک دفعه رن میکنیم که چی میشه. دیدین دوستا از برای ما جدا جدا نشانش میده. امپک همین مانو رو میده. پیش میریم. دوستای عزیز، وقتی که چند دانه قیمت داشته باشیم و ما بخوایم تنها یک چیز برای ما نشان بده، ما میتونیم توسط استریک را استفاده بکنیم. در اینجا به انگلیسی هم گفته if the number of variable is less than a number of values, you can add asterisk to the variable name and values will assign to the variable as a list. همین مانا را میده دوستای عزیز. اینه ببینید زیاد قیمت داشتیم و 3 قیمت از این را تحت نام فرود میده. سعی کنین گرین اول اپل میشه، یلو دوم میشه و از چیری اینمی 3 تا را به نام رد میگن و محصول و فرود میشه. همین کار انجام میده. باش که میره یک ترای کنیم. اینمی 3 قیمت دیدین دوستای همین مانا را میده. یا به این شکل داریم گرین اپل یک چیز است و منگو پاپایا پاینپل تراپیک است و رد خالی چیری است. این مانا را میتال میریم میبینیمش ساده و میریم در قسمت سوالات می فروت اپل بنانه چیری x, y, z فروت پرنت y دوستای عزیز بنانه میشه. انتخاب میکنیم، سابمیت میگیم، درست بود. میریم به سوال بعدی. میگه این قسمت ها میگه فروت داره، میگه اپل بنانه و چیری است، x و کاما استریکت وای. میگه این مسئله است به فروت پرنت وای برای ما پرنت که وای اخ ما براتون گفتم که می دوتا خالی کت استریک بود اضافه کل از را برای ما میگن بنانه و چیری است. میریم بعدیش. میگه فروت داریم اپل بنانه چیری منگو 3 میوه است، x وایش استریک داره و زید فروت پرنت وای بر ما پرنت میکنه. در این قسمت بنانه و چیری میشه استریک دار از بیازه منگو فروت. دوستای عزیز همین اولش درست است. صفحه ما رو سابسکرایب کنین. امید چیز را یاد گرفته باشین و ویدیوی ما را لایک کنین. هیچ وقت فراموش نکنین شیر هم بکنین به دوستانتون. تشکر.